هنگامه وصال، شعر از عمر کمالی با صدای شمس الدین سرودی. دلهاست بیقرارم، چشم از خیره بردن، روز جدایی ما کی میرسد به آخر، چشمانمان به راه است تا از افق برآیی، تا پرده از رخ خویش ای ماه برگشایی، ای ماه برگشایی، ای ماه برگشایی. ای هر شبت پر از قدر تو گشته مستور، تاریکی از زمین رفت تا دیدت ای مه نور. ای بارش الهی بر جسم و جان بیمار، هنگامه وصالا ای وعدگاه دیدار. ای ماه خیر و رحمت، ماه نزول قرآن، ماه نجات از آتش، ماه گذشت و غفران، ماه گذشت و غفران. تا آمدی به سوی این جمع غصه اندود، ابلیس بی محابا رفت از میان من زود. درهای فضل یزدان بر بندگان شود باز، از هر مناره آید هر دم صدای آواز، هر دم صدای آواز. کی بنده خطاکار بازا به درگه ما، هر منهجیست باطل جز منهج آره ما. بازا اگر ز عصیان در کنج غم نشستی، گر توبه کردی و باز آن توبه را شکستی، آن توبه را شکستی، آن توبه را شکستی. بازا که از فراغت ای بنده بیقرارم، در غفلتی تو لیکن هر دم در انتظارم، تا دست تو بگیرم تا بشنوم صداین، تا نفس سرکشت را آری به زیر پایت، تا نفس سرکشت را آری به زیر پایت. بازآی بنده من، ایام غصه سر شد، ماه مبارک آمد، شام بشر سحر شد. ماه مبارک آمد، شام بشر سحر شد.